بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. التكن ككفونو المسلموني خدمتيانو سلام عرض بيت دي ویدیو چکن برادران کنیس تقاضا بس که حضرت فاطمه زهرا فقه خطبه فدکی مختصر ترجمه ینتن مؤمنین مؤمنات کنی خدمت یانو کتون چکنرک انشاءالله خدا ارسا حمزات پوسنگان یران آدی ارسا ما کسال کنی شیطیانوگنا بحر بردارینن بهره لنموت بتوفيق شزده بس إن شاء الله دنيات نا آخرت نسكيان دقنان يرانا دير سنما كسل كوني كدرول سرمشق قرار تنسي زندگي بايد بي نسيم وتوفيق شوك دي عنوانك إن شاء الله ينتي خدمت مختصر حضرت فاطمه زهرا في يقبوس پیغمبر خاتم ريابنا مولس بايد بي دي خطبه مختصر ترجمه علما کنی بیانات یا شیطیانوگنا ذهن قاصر بندیانوگ شد باید به حساب چگی انتی خدمت لا انشاءالله بیان بچس این که ننیران ارتخفا یاد سغا عقیده یاد ایمان یاد حضرت فاطمه زهرا فیقبو خاتم النبیین پیغمبر خاتمی بموچو این و ننیری ایما چکشیک به زیزی این که امام چکشیک به حضرت فاطمه زهرا فقه نسلیانون این و لذا ننیری ایما کنی امام زمانی کنتا امام حسن مجتبی سقفی افتخار پو و دیا این که حضرت فاطمه زهرا فقه زیزی این مرد بیکا و ننیریان افتخار پو دنیا نا آخرت نسکویانو دیانو این که حضرت فاطمه زهرا فقبونن فقبه میگعد کنی محبینن رگاکنن عاشقنا کنا ارادت جقی دیوغن یری سرمایانن افتخارن انشاءالله خدای رحمزات پس دی نعمت پو یری کنا شیمن پو ملن ما دنیات آخرت نسقیانو دی زوات مقدسات کن ارسام کسال کن لنیانه عمل بسه کنی زندگی پو سر مشق قرار تنسه زندگی باید بنصیب نتوفیق سونشک لیزا دی خطبه پو یرانگا مختلف طرقی که مختلف رواتی شیطانون نقل سونسه لبست و دی خطبه پو حضرت فاطمه زهرا فقه‌پوزکوری 18 سال عمر بیانوگنا دی خطبه چک پو پیغمبر خاتم ریابنا عمومی زسته کا مجلس عمومی مسکن این و دی خطبه پو چک پو مت بیان گار سنگما کسل چک یا خطبه چک دی تغلا ایراد بس کن من پیغمبر خاتم ریابنا و دی خطبه پو مول با چه زنا گچوک کیفیت چی کدی خطبه پو مول با سون زر باید بی دی کیفیت پو حالات پو نتانا روات کنیس دی خطبه پو نقل وکن کنیس گزارش تنسه علما کنیس زحمت بسه دی خطبه پی گزارش پو نتی خدمت لان نتانا لب چکست تون چکست و ابتداءً از حضرت فاطمه زهرا فقه مسجد آنو دی خطبه پو میون لا زر باید با بسکدون لا گچو کیفیت چی که مسجد آنو سون و چایت پی کیفیت پو نان حالات پو و مسجد آنو دی خطبه پو ایراد بزنه مسجد آنو چیز استا چی که حضرت فاطمه زهرا فقه دی خطبه پو موس دو ینتی خدمت لبیان به دیانو نکات چی کچی گد نتانا دی نکات کو نکن انشاءالله انیرس درس و عبرت لینے دی حضرت فاطمه زهرا فقه دی رویش با زندگی اونگان ایران انتخاب باید بنصیب نه توفیق چه میگنه لیزا نقل سون سیودیا
وقتی که حضرت فاطمه زهرا فیق بکنه فدک پیغمبر خاتم ارگیبنا غاصبین خلافت اس کخس ده کخسنا حضرت فاطمه زهرا فیق پوز کری طرفنا لزبکن معین بسه متولی قرار تنسیت بین باغی انوک دی باغی متولی کن ممنوع بس خلاصه منع بس فین ستانس نه حضرت فاطمه زهرا فیق پی فدک پو کخس کس خلاصه کخس کر زربویت بیدی خبر پو حضرت فاطمه زهرا فیق بلد سر بنا لما اجمع ابو بکر و عمر على منع فاطمه فدکا عمر نه ابا بکریس وقتی که دی عزم پونه اراده پو بس و دی عزم پو خونیز عملی زسته که تحقق بس که حضرت فاطمه زهرا فیق پیشیتیانون فدک کخ باید بی عزم و اراده پو خونیز خارج لتحقق بس حضرت فاطمه زهرا فیق پی کنا فدک پو کخ سے عمله کن لزبکن کن که باغیانو گید بینان دیون فین ستامانه من و بلغها ذالک حضرت فاطمه زهرا فیق بلدی خبر پتسور بانیم بودا حضرت فاطمه زهرا فیق بس تصمیم بس مسجد یانو چایت بمینه خطبت اما اتمام حجت بمینه کی کنتی دی لسپو خدان پیغمبری کسل خلافی که این زر اتمام حجت بمینه و پتامت کن کن خلاصه جامعین مختلف میونچین خلاصه کچیگه من پتایون چمن ای باقی لز بکن کن که اعتماد بس شاید کنیز نورو بس انسان سے انجام تاچین ولی کچیگه چیجو عمدن پتایت کن کنیز کنتی دنیاتی اهداف و مقاصدی مینا انجام تاچین دنیاتی مقاصد نغشتخفایت کن کنیز عمدن نشتن بکن کن لی اتمام حجت بمینه و بعض مردم پتامت کن کن لا دی قضیاب و دی لسف و خلاف کتاب و سنت پیغمبر این ضربات پر روشنگری میمینه مجید یانو شابین گچوک زستت چی که زربانیمون لاست خمارها على رأسها حضرت زهرا فیق پوز کری روسری پو گول چینگز خلاصه خمار زر روسری مقنعه خلاصه دیو گول چینگز کی مبارکی گوی ریال کن باهر لمی بینگ چک بمینه لیزا نتی زمان پیانان دارین یود خلاصه روسری پوز ریال کن کب چین خلاصه گوی باهر لبینگ موید پیشیتیانون لو روسری زرچین دکنا خطوی که گون می چادر پوز یا عبا پوز رگو گنگمت تم چین کی بومون لا تمام رگو گنگمت نامحرمی شیتن تم باید پچین جو واجب این گنگمت عورتین ده لاست خمارها حضرت فاطمه زهرا فی پوز کری گوی که کری روسری پو چینگس نا واشتملت بجلبابها جلباب رنگموین موید پی گوسلق گنچاز رد مطلق گنچاز رد لیزا چادری کانسی دی غنچین عبائی کانسی دی غنچین جلباب زربنا و ریدا زرین زرد خلاصه کتی که چو گنچه گوند دی گنچا پزرگو گنگمت تومید واشتملت حضرت فاطمه زهرا پس تومس خلاصه اشتمال زرد توم بخلاصه واشتملت تومس بجلبابها کری و ده رنگموین موید پی چادر پو یا عبا پو گونه کری رگو کاملا سنن لپوشیش بس زربانه بونه دیان غطا گوچین ده غنی یرنگ غنی ریخ تکن بسترین کن حضرت فاطمه زهرا فیق پی رگاکن کن حضرت فاطمه زهرا فیق وقتی که نامحرم نگفتگو باش حتنا نامحرمی رول چهتنا خلاصه رگو کاملا توم سسون خلاصه لیزا دیو یک غنیران دستور چگین خدا پیغمبر و حضرت فاطمه زهرا فیق پیام چگین غنیران رگاکن کن لا غنیران بازار لچانا نامحرمی شیطیه چانا گر چانا یا دفتر لچانا بالاخره مجمع نامحرمی چهتنا رک ها بالاخره رگو توم سشا خلاصه رگو چیجو توم سشا نکنه نامحرمی میک چیک چیجو خیانت چیک رگوی که میچه چک بمیگنا دیرگو تم باید با وظیفه چینجو شرعی این حضرت فاطمه زهرا فی قزنگان ایران دیو گوت چکت دیر سنگما لس پیانو نخلاصه کری دیر رفتار پیانو دیو گوت چکت و اقبلت فی لمت من حفادتها و نساء قومها
و حضرت فاطمه زهرا فیق پوز کوری گو پوشش بسر گپه کا کاملا تم سر گپه کا اردون بس مسجد رولا کوری بالاخره حضرت فاطمه زهرا فیق بینن یانو خدمت گزار مثل اسماء بنت عمیس سخسپو ایمن سخسپو کوری دی خدمت گزار کچیک دنیام بو و نساء قومها و کوری بنی هاشم پی انیک کچیک دنیام بو مثل حضرت سلمت سخسپو خلاصا دیون نیم بو خلاصا مجید یانو حضرت فاطمه زهرا فیق بو چایت پالردون بسه سونزر کسال مولد گچوک کیفیت چی که درمانه تاتا او زیولها دی تاتا او زیولها پوز اده پوشش بولا اهمیت تنسینده یعنی ده حساب پو حضرت فاطمه زهرا فیق پی ابا پو رنگ مویت پین ابا پی تا پو کنگ مرسیانو چین چک جول چنه ابا پو رنگ مویت پانه امبونا تا پو کنگ مرسیان چنده دیو چولا پوشش یاد پین خلاصا دیو چولا پوشش بس سون دی که نگانی یرانگا ngane ribu srinkun la ngane ribu mun la ngane yarang shak aghan la piyamin de Hazrat Fatima Zahra fiq pe rgakhani iddiaba qiyamat jag Hazrat Fatima Zahra fiq pe inshallah shafaat umid und intizar yot wale dunya tiganyan mi hisab ngane yeres di Hazrat Fatima Zahra fiq pe raftar pe bayat perawi bayat pe koshish bargos غنیری ناموس کنیز خلاصا لذا ناموس کنی گسلق کن گتی چی حد چیگیت خلاصا آیا گسلق کن منا گوی کا روسری خوران میت پایا روسری کا تویت نرگوی بوادی پو بینگ چک سے بازار یم کھر باید پایا آیا دیو واقعا حضرت فاطمه زهرا فیق پی رفتار نا کردار نا سیرہ نگن یران موافق اینا قطعا دیو موافقت هم مچامد لذا باز هم غنیرس خدای کنا دعا بد خدایا نچی گناه کن مغفرت بس باز هم نچی سین کنیانو یه استحمزات پس الهام شزده بس دیر سیرا کنی که نچی بسرین کن لا نچی ناموس کن لا نچی بومون لا مثلا اما سترینگمون لا خدایا درول باید پی باز هم توفیق و نصیب شازده باز گذشته عمر پیانو کتونا میسن دی احساس با معصوم است ندونی که توبه باید پی درن توبه باید پی لمیت ده خلاصه دون پا زمان کن دون پا یعنی مدت کن اعتنام وار گل سدنا درن توبه بس خدایا پروردگارا نچا باز هم دلوس به تو عمر په حضرت زهرا سیره کدرول باید پی نصیب و توفیق شازده باز در باید پیچی جو امید و دی فرصت باید تاتا او زیولها گونچه تان ده حساب رنگ موید پین کی تان کنرسا چین چک حضرت فاطمه زهرا فقبگرس که جو مجید یانوس کیوت خلاصه وقتی که حضرت فاطمه زهرا فقبو مجید یانوک لبنا حتى دخلت على ابي بكر وهو في حشد من المهاجرين والانصار وغيرهم حضرت فاطمه زهرا فقبو مجید یانو داخل سون ابو بكر دوكسيوت خلاصه ابو بكر شتيهلب وابو بكر في حشد من المهاجرين والانصار مهاجرنا انصاري گروه چیک و غیرهم غیر انصار و مهاجرین مردم کنی جماعت چیک نیم بو مجید یانوک دوکس یوت سوک یوت پانیم بونا حضرت فاطمه زهرا فیق بو مجید یان داخل چا چیک ده نامحرم اینده بالاخره خلاصه دی نامحرم کن تون چیک فنیتت دونها ملاعتون حضرت فاطمه زهرا فیق بوز دستور تانس خلاصه پردیگ آویزان بزدره فنیتت ملاعتون پردیگ آویزان بس دستور تانس درمت خلاصه دیانوک فنیتت ملاعتون حضرت فاطمه زهرا فقو مجید داخل شانا وقتی که نامحرم شیطه حضور چاچک حضرت فاطمه زهرا فقوز ملاعتون دونها کرنگنن دی قوم کنی درمیانو بسنن لپارده تانس لذا دیکن غتا چی پیام یوت خلاصه من یران گا محفل چیانوک حتی مسجد یانوک اینا حسینیانوک اینا گا محفل چیان کتو این دست نارگنا نامحرم نن محرم مخلوط چچس بولا حضرت فاطمه زهرا فقبر عظیمت پینسوده اگر نام سان مکان چک چیانوک سق نیم بودوک نرک باید پرده تانس چجو
دوک پر گوشه خلاصه دی پیام پتو باشد لذا یان تأکید باشد خلاصه خصوصا مساجد سگانوک ننیری انه میگن ما جماعت لیون چنده لذا دی حضرت فاطمه زهرا فیق پی سیرا پی کنگان یرانگا مثلا دیو تو باشد کی اگر نامیسن واقعا حضرت فاطمه زهرا فیق مجید یانس که چسبو غن یران فیق صحابت اهمینده اساس دینی کنه چیجو اساس دینی کنه دفاع بمیگنا ها اصل چسبو چیجو زنده بمیگنا سکیت کننده سومسونجو اصل چسبو ها فدک مطالبه فدک غصب فدک بهنه من مدنا اصل امامت کنه چیجو دیو زنده بمیگنا اصل امامت کنه دفاع بمیگنا کی امامت اصل چینجو دین اینان دیگه دفاع بمیگنا سکیت کننده لذا دیگه نرتقفه چید نگن ایران انگا مکان چیانو گا ملسا چیانو انه نمیگریم سکتیوت زسنارگنا چی محفل بوست چی جماعت بوست چی مثلا گتوک زسته چی این باید پرده چیجو تنگ مرگوشین خلاصه پرده ما تنگ اسپیکا چی چینجو پرده ما تنگ اسپیکا عرف چچسین عادت چچسین انین می درس زندگی باید باو سیره حضرت فاطمه زهرا اینن کی گامل سچ خصوصا مساجد کنیانونگتی انه سقفیقا یون ده یون دوک باید پرده حتما چیجو تنگ چیجو لازمین خلاصه دیوکتو ماتنگنا حیا پکولی کا عرف چچنده درس دوک چسب عادی چانه دیا کنان چی چچجو چوش چچا عفت بنا حیا پولن معنی بنا قباحت میسور شایا مثلا بومان بوسیر دون تونچاس بکنن مثلا چیجو حالت عبادت یانو این دون حضور دنده چتین خلاصه سق یکسانی اون چمن دیگه اما سقسی اون چمن خلاصه بالاخره مثلا انه اینن می اینن خلاصه جوانان یدخلوا خصوصا لذا دیو یک حتمی نکته چکی دی مقدمه خود بیانو نگاتان چیشه جو استفاده چید دکنه حضرت فاطمه زهرا فیق پوز پرده تانس برگه پیک ثم انتن اجحش القوم لها بالبکا حضرت فاطمه زهرا فیق پوز پرده تانس برگه پیک خورس چی بجو یعنی تکلم باید بالا شروع بس خلاصه گتسوک زستی که دربانی هم بونا پرده تانس نا انت زرت فریاد چیک بس سنین شوب شیک فینز خلاصه سنین شوب شیک فین مارک بسه بالاخره حضرت فاطمه زهرا فیق پیکا دینارک مصائب کیمو مصائب اصل مصائب پو پیغمبر اگر همی فیق پیرگیب نا دی خیانت کن سوان دو لگی مصیبت این دی کریش گوی مصیبت من چوسی مصیبت این دو تک زحمت بس پیغمبر خاتمی فیق پو سوس پیدی چوس پو خلاصه ها کذبو تام تومانه ام بونه دیو لیگ عظیم مصیبتین لذا دی مصیبت پون عقده سانسیت پین سنین پیانو کا دی مصیبت کن مثلا سنین شوبسی شکلی کا فریاد شکلی کا چیجو حضرت فاطمه زهرا فقط اظهار بس حضرت فاطمه زهرا فقط اظهار بس انتن خلاصه فریاد چیک بس سنین شوب شیک بس دینارک یعنی سنین کن سق باید پیچیجو سنین شوب شیک حدگاهی که قوم کن گاما چی سنجو پریشان سن واقعا دیو حضرت فاطمه زهرا فقل چی سنزر باید پی اجحش القوم لها بالبکا میون حرکت یعنی اصلا منقلب سن سن حضرت فاطمه زهرا فیق پی و دست نیم شوس بونن دلسوز این مد پیسکت بسر بانه ام بونا میونس فریاد بس هن مدل خلاصه ما اجحش القوم فرتج المجلسو مجلس بو منقلب سن خلاصه استراب سن وقتی که میونس فریاد بانه ام بونا حضرت فاطمه زهرا فیق بلین خطاب باید بی تکلم باید بی موقعیت ملوز بنا ثم امهلت هنیئتا حضرت فاطمه زهرا فی قرآن چک دوکس حتی اذا سکن نشیج القوم میونی فریادنا تنمو بس مسکت پچی سنجود بابس خلاصه و هدعت فورتهم شدت فریاد بس مجاز پچون چی کم چانیم بنا حضرت فاطمه زهرا فی قرآن شروع بس کوری کلام کن
میون لطن چک باید بی چی که شروع به زربانه ونسنن لا خدای سحمزاد پوی پی ستود خانن ستود رازره دلدان چکن خالق پو میون لمعرفی وسکی من یران سلدان چکس کنین و خدای نعمت کنن خدای و شزدین نه شکل کن نظریه که خدا لچی بجو حمد و ثنابت دیکن پیغمبر خاتمی کا صلوات نه درود تنسبر گپی کا دچ خوری زر باید بی مقاصد کن میون لچی بجو تون چگد و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.